سلام دوستای گلم، اینجا کانال پروانه کوکینگ هست. امروز میخوایم با هم دیگه حلیم درست کنیم. توی این حلیم ما برای 10 تا 15 نفر 1 کیلو گندم بلغور داریم. باید اول نگاه کنیم تمیز باشه گندممون. میتونه گندم درستم باشه، فقط پوستشو گرفته باشن. 4 عدد پیاز درشت که اینا رو خلال میکنیم. حدود 800 گرم گوشت داریم. گوشتمون باید استخون و چربی داشته باشه. گندممون رو تمیز میکنیم، نگاه میکنیم یه وقت سنگی چیزی توش نداشته باشه، تمیز شده باشه. بعد میخیسونیمش مثل برنج. بعد میذاریم توی قابلمه بزرگ بجوشه تا خوب وا بده. میشه قبل از اینکه برای اینکه بهتر گندممون بهتر پوک بشه و لعابدار بشه، گندمو که خیس کردیم بعد از چند ساعت که میذاریم توی قابلمه به جوش بیاد، قبل از اینکه به جوش بیاد ریز جوش که زد 1 کاسه آب خنک، آب سرد میریزیم و یه شوکی بهش میدیم. در قابلمه رو میبندیم یا اینکه دمگیر میذاریم روش. حدود 2 ساعت زیرش رو خیلی کم ریز تا به مرور جوش بیاد خودش. وقتی که این حالت شد گندم خودش لعاب میده. پیازامو که خلال کردم، من این بار توی دیزی سنگین غذامو درست کنم یه مقدار پیاز کفش میریزم. گوشتم رو هم میذارم، پیازارم روش میریزم. آب جوش هم حدود 3 تا 4 لیوان میریزم. آبش رو بعد همه رو میریزیم توی حلیممون. بعد میذاریم روی شعله پخش کن، چون دیزی سنگیه شعله خیلی کم تا گوشتمونم بپزه. عزیزان همونطور که میبینین من گندمم که خیس خورده بود گذاشتم تو آب و الان حدود 4-5 ساعته که قشنگ پخته و حسابی وا رفته، لعاب داده، غلیظ شده. این گندمم الان گوشتکوب برقی میندازم توش، یه چند دقیقه هم با گوشتکوب برقی توش میچرخونم تا خوب یه دست بشه. اینم گوشته که گذاشتیم پخت و ریشش کردیم. آماده است که وقتی گوشتکوب برقی انداختیم تو گندم بعد از اون میریزیم. فقط حواستون باشه اینجوری که گوشت نریزین، گوشتکوب بندازین. حتما گوشتکوب انداختنتون تموم بشه بعد گوشت رو بریزین، اگر نه گوشتم له میشه و دیده نمیشه و حلیم کش نمیاد. چون گندمم بلغور بود خودش له شده، ولی اگه گندم فقط پوست کنده باشه باید بیشتر با گوشتکوب بزنید. تمام آب گوشتم رو میریزم توی گندم. گندمم که آماده است دیگه، نیاز به گوشتکوب برقی نداره این گندم. بنابراین من گوشتم میریزم توش. هیچ طعم دهنده هم نیاز نداره تو حلیم بریزید، فقط پیاز و گوشت. پیاز بوی زخم گوشت رو میگیره دیگه، نیاز به دارچین یا رزماری یا چیزای دیگه هیچی نیاز نداره. این حلیم یه حلیم اصیل
خیلی خوشمزه است. این حلیم رو توی استان خراسان شمالی بیشترشون هم حلیم رو با نمک میخورن، خیلی کم از شکر استفاده میکنن، مثل شهر تهران یا شهرهای دیگه که حلیمشون همه با شکر میخورن، اونجوری نیست. گاهی مواقع گوشت قیمه خیلی ریز شده میپزن با لپه و رب سرخ شده زردچوبه، به جای تزیین با دارچین و کره و دارچین اون قیمه رو روی حلیمشون میدن و با اون تزیینش میکنن. اینو همینجوری 1 ساعت 1 ساعت و نیم هم میزنیم. نمک هم میریزیم توش. اینم از حلیم ما دیگه کاری نداره، فقط هم میزنیم تون تون، یکم سفت‌تر بشه، غلیظ‌تر بشه، آبش خوش میشه. حدود 1 ساعت 1 ساعت و نیم دیگه بعدم اینجوری هم میزنیم که قشنگ گوشتا بیشتر ریش بشه. عزیزان همراه، اینم حلیم ما آماده شده، با دارچین و شکر و کره تزیینش کردیم.